راستی چرا بعضی از آدما دقیقا مثل آهنربا میمونن و پول میچسبه بهشون، ولی یه سری دیگه هر چی تلاش میکنن پول بیشتر ازشون فراریه؟ واقعا پولدار شدن یه مهارته یا اینکه کاملا شانسیه؟ اگه با هم رو راست باشیم این حس رو هممون تجربه کردیم. حس اضطراب و استرس آخر ماه، حس اینکه تلاش میکنی برای اینکه یه ذره، یه کوچولو هم که شده بیشتر پول در بیاری ولی باز فایده ای نداره. دیدن آدمایی که انگاری خیلی کمتر از تو دارن تلاش میکنن ولی خیلی بیشتر از تو نتیجه میگیرن. انگار این عده آدم یه نقشه گنج تا کردن گذاشتن جیبشون و هر روز این ور اون ور میرن. بقیه آدما هم مدام هی سعی و خطا میکنن و بیفایده است. سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام به کمک 2 نویسنده بزرگ بهت بگم که چطور آهنربای پول باشی. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. امروز ما قراره که با کمک 2 از بزرگترین نویسنده های حوزه پول بریم اون پس پشت ذهن مالیمون رو پیدا کنیم و یه بار ببینیم چه خبره. این آدم پولدارا که هر روز پول میره رو پولشون و به اصطلاح مردم عادی میگن پولشون رو نمیشه پارو کرد، چه جوری زندگی میکنن، چه جوری فکر میکنن، چه جوری صبحشون رو شب میکنن. راهنمای اولمون تو این مسیر نویسنده کتاب اسرار ذهن ثروتمند تی هارو اکره. اون قراره بهمون بگه که چطوری باورای درونیمون زندگی بیرونمون رو میسازن. راهنمای دوممونم مورگان هازل نویسنده کتاب بی‌نظیر روانشناسی پوله که در واقع میخواد بهمون یه چیزو بگه، اینکه ضریب‌هوشی چقدر آدم باهوشی برات قرار نیست پول بزرگی بسازه. اتفاقا پول ساختن، ثروتمند شدن دقیقاً ربط داره به اینکه چطور رفتار میکنیم. پس امروز اینجاییم تا با همدیگه با کمک این 2 نفر قواعد بازی پول رو هک کنیم. بیایم با مهمترین و شاید تکون دهنده ترین ایده اکر شروع کنیم. اون میگه همه ما یه طرح اولیه مالی روی ناخودآگاهمون سواره. این طرح اولیه مالی به نظر آقای اکر مثل ترموستات عمل میکنه. حالا چطور؟ میگه شما کولر گازی خونتو روی دمای 22 درجه تنظیمش میکنی. حالا هر چقدر برید در و پنجره رو باز بذاری، اتفاقی، خودآگاه یا ناخودآگاه، در و پنجره باز بمونه، باز اون ترموستات یه جوری عمل میکنه که دما رو برسونه به 22 درجه. اون میگه این طرح اولیه مالی عیناً مثل همین ترموستات کولرت عمل میکنه. بیا با هم فکر کنیم که تو توی خانواده درست درمون و گرم اما با مشکلات مالی به دنیا اومدی. هیچ وقت ندیدی که پدر مادرت پول زیادی داشته باشن، هیچ وقت ندیدی اونقدری پول باشه که هرچی خواستی و بتونی بخری یا اونا برات تهیه‌اش کنن. جملات آشنایی همیشه توی گوشت بوده، چیزایی مثل این که پول علف خرس نیستا یا فلان چیزو ما نمیتونیم بخریمش. حتی بدتر از اون، گاهی از پدر یا مادرت شنیدی که پولدارا آدمای خیلی خوبی هم نیستن یا حتی آدمای بدی هن. در حقیقت تو به عنوان یکی از بچه‌های اون خانواده همیشه دیدی وقتی یه پولی رسیده به دست والدینت، از ترس آینده‌ای که نمیتونن پیش بینیش کنن سریع به یه دردی زدنش، انگار بردن فقط خرجش کردن. حالا اون خرجه فقط خرج بوده، یعنی پول اومده، درآمد پدر اومده یا درآمد مادر اومده توی خانواده و سریع اون پوله انگار نیست و نابود شده. اونا هیچ وقت در مورد سرمایه گذاری کردن، در مورد رشد پول، در مورد اینکه پول بیاد رو پولشون هیچ حرفی نزدن. تو چیزی نشنیدی و به گوشت نخورده. این تجربه ها مثل یه سری کد نرم افزاری رفته روی ناخودآگاه تو سوار شده. حالا میایم چند سال جلوتر، تو بزرگ شدی، یه منبع درآمدی داری، یه پولایی میاد تو زندگیت و به محض اینکه میاد تو خرجشون میکنی. آخر هر ماه هم لنگ 1 قرون دوزاری. این اتفاق مدام برات هر ماه تکرار میشه، چرا که اون سیستم عامل قدیمیه، اون سیستم عاملی که از بچگی روی ناخودآگاهت نصب شده برات باقی مونده و تو مدام از روی فرمول انگار داری تکرارش میکنی. حالا بیاین از نگاه مورگان هازل یه نکته یا نقطه عمیق‌تری از این ماجرا رو ببینیم.
اون میگه هیچ آدمی دیوونه نیست. وقتی یه تصمیم میگیریم دیوونه نیستیم که اون تصمیم رو بگیریم. ممکنه من یه تصمیمی بگیرم که از نظر دور و بریام، از نظر پدر و مادرم، همسرم، دوستانم، اون جامعه‌ای که دور منه، اون کلونیه، خیلی غیر منطقی به نظر بیاد، اما به نظر خودم کاملا منطقیه. کسی که تو دوره رکود چه میدونم اواخر دهه 1370 بزرگ شده، نگاهش به ریسک تو بازار بورس با آدمی که توی اون دوران شکوفایی اقتصادی اوایل دهه 1380 به دنیا اومده قطعاً یه چیز متفاوتیه. پس اولین قدم ما اینه که بدون قضاوت خودمون قبول کنیم که این همون طرح اولیه ماست، این تاریخچه زندگی و تجربه های ماست که باعث میشه یه سری تصمیمات رو بگیریم یا نگیریمشون. ما فقط بر اساس تجربیاتمون اون تصمیم‌ها رو گرفتیم. حالا وقتشه که فایلای این برنامه ریزی رو با هم بررسی کنیم، ببینیم چه فایلایی روی ذهن ثروتمندا سوار شده تو اون طرح اولیه‌شون، تو اون ذهنیت اولیه‌شون، که هر روزشون شاید به نوعی بهتر از روز قبلشونه از نظر مالی. بریم سراغ این فایل‌ها. فایل ذهنی اول میگه ثروتمندا برای بردن بازی میکنن، فقرا برای نباختن. 2 تا اسم بهتون میدم چون وقتی اسم ببریم از کسی تو ذهن آدم باقی میمونه. 2 نفر داریم، یکی سارا، یکی نیما. شرایط یکسانی دارن، یه دارایی دارن، یه درآمدی دارن، یه منبع درآمدی دارن. یه دوست مشترکی میاد سراغ هر دوتاشون، سراغ سارا و نیما، بهشون میگه که من یه استارتاپ رو به رشدی میشناسم که پتانسیل خیلی خوبی برای رشد کردن داره، میتونین توش سرمایه گذاری کنین. یا مثلا تو کار خودمون میاد بهشون میگه مثلا یه کانال یوتیوبی هست، فلانی پشتشه، فلان تیم پشتشه، من فکر میکنم که مثلا این جا برای رشد زیاد داره، حاضرین توش سرمایه گذاری کنین. نیما اولین فکری که میکنه اینه اگه این پروژه شکست بخوره چی؟ اگه پولی که میذارم اونجا سرمایه گذاری میکنم از دست بره چی؟ من نمیتونم اصلا اون پول رو از دست بدم، مگه من چقدر پول دارم؟ اون فکر میکنه با خودش که بهترین جایی که میتونه سرمایه‌شو حفظ بکنه بانکه. در واقع اون داره به حفظ پول خودش فکر میکنه، اون تو حالت بقا داره فکر میکنه. سارا که ذهنیت برنده‌ای داره اینطوری فکر نمیکنه اصلا. اون اولین فکری که با خودش میکنه اینه این پیشنهادی که دوستم گذاشته روی میز چقدر پتانسیل رشد داره، تو چه بازه زمانی ممکنه چقدر پول بده. اون به این فکر میکنه که توی این پروژه سرمایه گذاری کنه، حالا هر عددی، یه عدد خیلی کوچیک، متوسط یا یه عدد خیلی بزرگ به نسبت چیزی که درک میکنه از اون کسب و کاره. اون میاد یه سرمایه گذاری میکنه و حالا فرق این دوتا رو براتون میگم. نیما پول خودش رو حفظ کرده، شک کرده به این که ممکنه این پروژه رشد بکنه یا نه، تحقیقی هم نرفته بکنه، تکون نخورده، اون پول رو برده، حالا تو بانک گذاشته یا زیر متکاش. اما سارا به یه میزانی، به یه عددی پول رو میبره سرمایه گذاری میکنه. سیستم فکری سارا داره میگه اگر این پول رو اینجا بذارم و رشد بکنه من در واقع پاداشش رو میگیرم. حالا ممکنه تو این پروژه سرمایه گذاری کنه جواب نگیره، ولی توی دومی، سومی، هر کدوم این پروژه هایی که یه میزان مبلغی پول میبره میذاره سرمایه گذاری میکنه بالاخره قلابش یه جایی میگیره. اونجاست که اون پاداش هنگفت سراغش میاد، اون پوله که قراره بره روی پولش. برای کسی که به حفظ پولش فقط فکر کرده، به بقای اون پول فکر کرده، هیچ وقت اون پاداشه هم وجود نخواهد داشت. البته مورگان هازل اینجا در مورد شانس هم یه حرفایی میزنه. اون میگه اغلب مردم نقش ریسک و شانس رو تقریبا صفر میدونن توی کاراشون، اما همین خانم سارا با ذهنیت برندش باید اینو بدونه که اگر موفق شد یه بخشی از این ماجرا به شانسش بستگی داشته، این فروتنی رو داشته باشه که اینو قبولش بکنه. از اون طرف اگه شکست خورد، اگه اون پروژه‌ای که توش سرمایه گذاشت شکست خورد، باید قبول بکنه، بپذیره که همه این ماجرا به اشتباه اون ربط نداشته، یعنی صرفاً اشتباه نکرده که توی اون پروژه سرمایه گذاری کرده. این باعث میشه که همین خانم سارا تو تصمیمات بعدیش کار احمقانه‌ای نکنه، حداقل اگر کار دقیقاً درستی نمیکنه کار احمقانه‌ای هم نکنه، نره یه جا
توی در واقع کسب و کاری که شاید احتمال ریسکش بالاست، ریسکو پایین در نظر بگیره و یه سرمایه گنده‌ای ببره و خدایی نکرده اون پولو نیست و نابودش بکنه. این از فایل ذهنی اول. فایل ذهنی که میگفت ثروتمندا برای بردن بازی میکنن اما فقرا برای نباختن. بریم سراغ فایل دوم. فایل دوم میگه ثروتمندا رو ارزش خالص داراییشون سرمایه گذاری میکنن اما فقرا روی درآمد کاریشون. حالا این یعنی چی؟ با یه مثال خیلی خوب میریم سراغش. دوباره دوتا اسم داریم. دوتا پزشک داریم به اسم دکتر علوی و دکتر بهرامی. این دوتا یه درآمد نسبتاً یه جور و یکسانی دارن. مثلا فرض کنید سالیانه هر دوتاشون 6 میلیارد تومان پول در میارن. دکتر علوی تمرکزش روی درآمد کاریشه. به محض اینکه یه افزایش درآمدی براش پیش میاد، شروع میکنه ماشین لاکچری میخره، خونه آنچنانی میخره که خیلی متراژش بیشتر از خونه قبلیشه، ساعتهای آنچنانی، خریدای آنچنانی. در واقع میاد چیکار میکنه؟ سبک زندگی شد یه چند تا پله ارتقا میده. دکتر علوی سلطان خرج کردن درآمدشه. دکتر بهرامی فوکوس روی مدیریت داراییاش. یعنی چیکار میکنه؟ اون با یه بخش کوچیکی از اون درآمدش زندگی میکنه، بقیه درآمدشو میبره تو حساب سرمایه گذاریاش. یعنی چی؟ یعنی میره پیدا میکنه که رو چی میتونه سرمایه گذاری کنه. رو سهام میتونه، رو ملک میتونه، رو استارتاپ ها میتونه، رو هر چیزی که بهش سود بیشتری بده شروع میکنه سرمایه گذاری کردن. حالا اتفاقی که 10 سال بعد از این میفته چیه؟ دکتر علوی همچنان داره با اون درآمدی که حالا یه خورده ممکنه افزایش پیدا کرده باشه یا نه، زندگی به قول خودش لوکس خودشو میکنه، اما دکتر بهرامی پول داره میره رو پولش. چرا؟ چون برده یه سبدی چیده، تو چیزهای مختلف سرمایه گذاری کرده و حالا اون سرمایه گذاری ها مدام داره به پولش پول اضافه میکنه. این بهش یه سری آزادی و انعطاف برای زندگی کردن میده. این آزادی های مالی که برای خودش درست میکنه شکل زندگیشو تغییر میده. اون در واقع میشه مدیر زمان خودش، به زمان کاملا مسلط میشه. اینجا یکی از قدرتمندترین ایده های مورگان هازل وارد گود میشه، جادوی اثر مرکب و قدرت زمان. اون میگه ثروت واقعی از تصمیمات هوشمندانه و کوتاه مدت اصلا به دست نمیاد. اتفاقا ثروت واقعی محصول یه سری تصمیم مستمر و قابل قبول توی بازه زمانی طولانی مدته. دکتر بهرامی یه نابغه سرمایه گذاری که نبودش، نه، اون فقط یه آدم صبور و باثبات بود. اون اجازه داد به این دنیا، اجازه داد که اون اثر مرکب و براش بیاره جلو و رونمایی بکنه ازش، با صبرش، با ثبات قدمش، با تصمیمات درستری که گرفت. پس همون جوری که داری میبینی حتی یه پزشکم ذهنیتش میتونه ازش یه پزشک غنی، ثروتمند و پولدار یا یه پزشک کاملا فقیر بسازه. فایل ذهنی سوم چی میگه؟ این فایل میگه ثروتمندا استاد مدیریت احساساتشون هستن. هازل میگه مهارت مالی یه مهارت سخت مثل ریاضیات نیست. نه، اتفاقا اون یه چیزی، یه مهارتیه، یه اسکیلیه که به سمت روانشناسی، یه چیزی مثل روانشناسی میره. یعنی کاملا به احساسات آدم ربط داره. بزرگترین دشمن تو این بحث مهارت مالی ترس و طمع خودته که باید بتونی از پس مدیریت اون بر بیای. اما همینجا درست تو همین نقطه هازل به یه نکته خیلی عمیق‌تری هم اشاره میکنه. میگه شما یه نفر آدمو میبینید که با ماشین آنچنانیش، مثلا چه میدونم با فراریش، با لامبورگینیش این ور اون ور میره، دور دور میکنه و با خودتون میگین به چه آدم ثروتمندی. اون میگه اینجا در واقع شما ثروت اون آدمو نمیبینی، داری خرجشو میبینی. ثروت اون آدم در واقع دارایی هاییه که خرجشون نکرده، خونه هاییه که نخریده هنوز، ماشیناییه که نخریده، سوار نشده، ساعت های آنچنانی که هنوز دستش نکرده. اون میشه ثروت و دارایی واقعی اون آدمی که داری میبینی. حقیقتش اینه ثروت آدم دارایی هاییه که هنوز وجود دارن و به تو آزادی مالی میدن و زمانو برات در اختیار میگیرن. این بزرگترین جایزه‌ایه که پول میتونه بهمون بده، نه تجملات، نه اون تجملاتی که دکتر علوی دنبالش بود. در واقع همون پولی که میرفت رو پول دکتر بهرامی بود که داشت
این کار رو براش میکرد. پس اول باید احساساتتو کنترل کنی و بعد ببینی که دارایی هایی که داری چی هستن، خرجشون نکردی اونا چی هستن، اونا میشن ثروت و پول تو. خب حالا ممکنه بگی که طبق اون چیزی که آقا محسن شما خودت گفتی من همه چیم بنده به همون سیستم عامل قدیمیه دیگه که از بچگی با من بوده و باهاش بزرگ شدم. این فایلایی که داری ازش حرف میزنی یا این سیستم عاملی که داری در مورد ثروتمندا ازش میگی به چه درد من میخوره، به چه کار من میاد؟ اتفاقا اینجا همون نقطه جذاب ماجراست. اونجاییه که ما قرار فایلای قدیمی ذهنیمون رو پاک بکنیم، بریزیمشون دور و بریم سراغ فایلای جدید و نصب اون فایلا روی ناخودآگاه خودمون. خب بیا با هم فکر کنیم که اون طرح اولیه ذهنیمون که از بچگی با همون بوده مشکل داره. ما میخوایم حلش کنیم، ما میخوایم بریم به سمت ثروت، میخوایم مسیرمون رو جدا کنیم از بقیه آدما. حالا باید چیکار کنیم؟ تی هارو بکر یه فرایند 4 مرحله‌ای خیلی قدرتمند رو بهمون معرفی میکنه که من میام و با یه اصل عملی از آقای هازل اونو گره میزنم و تحویلت میدم. خوب بهم گوش کن، خیلی جذابه. مرحله اول آگاهیه. ما شروع میکنیم به تماشای رفتار خودمون. چی میبینیم؟ آخر هر ماه من یه استرس عجیبی میگیرم، یه اضطراب عجیبی میگیرم بابت پولی که اومده تو حسابم. حالا باید چیکار کنم؟ تو مرحله آگاهی من میرم سراغ نوشتن اون اضطرابه. هر بار این کارو بکن، بنویسش. با نوشتنش اون اضطراب و استرس رو از خودت دور میکنی. بعد چند ماه هم دیگه اصلا خبری ازش نیست. مرحله دوم این فرایند درک این موضوع که این استرسه، این ترسه اصلا از کجا میاد. این ترسی که هر ماه بهم دست میده رو من کجا آوردمش؟ وقتی میری به خودت مراجعه میکنی، بیشتر که فکر میکنی میبینی این همون دیتاهای قبلیه، همون حرفایی که پدر مادر بهت میزدن. تا یه پولی میومد میگفتن بیا خرجش کنیم، به یه دردی بزنیمش، یه چاله چوله‌ای رو باهاش پر کنیم تموم شه بره. ما که نمیدونیم آینده چه خبره. اینجا تو این مرحله درک متوجه میشی که این ترس مال خودت نیست، مال والدینته. مرحله سوم مرحله جداسازیه. یه مرحله خیلی مهم. میری جلو آینه وامیستی، با خودت میگی که این ایده که پول منبع استرسه، منبع بستن دست و بالمه و باید سریع بدمش بره، ایده من که نیست. همونطوری که تو مرحله درک فهمیدم این ایده پدر و مادرمه، اما من جور دیگه ای فکر میکنم. من اتفاقا فکر میکنم پول میتونه بهم آزادی مالی بده، پول میتونه منو از قید خیلی چیزا رها بکنه، از این استرس، از این ترس منو جدا بکنه. پس با خودت میگی من با وجود اینکه قدردان درس‌های پدر مادرم هستم، تو این مورد مالی، مهارت مالی، توی مورد پول و پول ساختن اتفاقا مسیرم جداست. من به پول یه نگاه دیگه ای دارم، من یه جور دیگه ای میخوام ببینمش. اون قراره بهم انعطاف بده، بهم آزادی بده، قراره زمانو برام بخره و من میخوام این مسیر رو از همینجا جدا بکنم. اما تاثیر این مرحله سومه کاملا وابسته است به مرحله چهارم که باید حتما انجام بشه. حالا مرحله چهارم چی میگه؟ مرحله چهارم که بهش میگیم مرحله بازنویسی، داره میگه یه سری جمله جدید و جایگزین اون چیزایی که هر روز تو ذهنت مرور میکردی بکن. جملاتی مثل این که من یه مدیر مالی خیلی خوبم، من فوق‌العاده‌ام تو مدیریت مالی، یا هر پولی که خرج میکنم اتفاقا چندین برابرش به سمتم میاد از منابع متفاوت. علاوه بر این یه کار کوچیکی هم میتونی بکنی، یه کار عملی که خیلی کمکت میکنه. میتونی یه درصدی، مثلا 10% از درآمدتو هر ماه که واریز میشه به حسابت منتقل بکنی به یه حسابی که مثلا میتونی اسمشو بذاری حساب سرمایه گذاری. این کار کوچیک باور جدید تو، اون فایل جدیدی که داری روی ناخودآگاهت نصب میکنی و خیلی تقویت میکنه. من خودم انجامش دادم، واقعا ازش معجزه میبینی. مورگان هازل این 4گانه یا آقای اکر رو تکمیلش میکنه. اون میگه خیلی خوبه که ما بیایم این سیستم رو بازنویسیش بکنیم، خیلی خوبه که بیایم فایلا رو تغییر بدیم، اون آشغالایی که قبلا تو ذهنمون بوده به درد نمیخورده رو بریزیم دور و یه سری فایل جدید که همین الان ازشون حرف زدیم و جایگزین کنیم. اما میگه بهتر از اون اینه که یه سری سیستم رفتاری بسازیم. یعنی چی؟ یعنی تو همین مورد واریز مبلغ درآمد به حسابمون چیکار کنیم؟ میگه بیا یه سیستم خودکار بساز، به جای اینکه
هر ماه بشینی با خودت چک و چونه بزنی این ماه چیکار کنم، آیا میتونم فلان عدد رو بریزم به حساب سرمایه گذاریم یا نه. میگه بیا یه حساب خودکار بساز که یه عددی براش تعریف شده باشه، یه درصدی براش تعریف شده باشه که ماهانه به محض اینکه پول به حسابت واریز شد اون درصد معینی که یک بار فقط براش تصمیم گرفتی در موردش اتفاق بیفته و اون پول خود به خود جابجا بشه و تو دیگه اصلا بهش فکرم نکنی که این پول وجود داشته یا نداشته. اینجوری تو یه بار تصمیم میگیری، اون سیستمه به طور اتوماتیک مدام اون کار رو برات تکرار میکنه. این حرکتی که آقای هازل پیشنهاد میده یه خاصیت خیلی بزرگ داره، یه دشمن بزرگ رو برات از وسط میدون برمیداره به اسم هیجانات لحظه‌ای. اگه تو ذهنت مونده باشه اول این برنامه یه سوال مطرح کردم، پرسیدم که ثروتمند شدن یه شانس یا یه مهارته؟ شانس و شرایط بیرونی همونطوری که آقای هازل گفت خب قطعاً تاثیرگذاره، اما تو بلند مدت ثروت بیرونی کاملاً به 2 مهارت درونی ربط داشت. یکی اون مهارت بازنویسی طرح اولیه ذهنمون که آقای اکر گفت و دومی هم مهارت کنترل رفتارهای هیجانیمون اونطوری که آقای هازل بهش اشاره کرد. پول به سختی به دست میاد حرف تو نیست. پس باور جدید تو با این جمله جدید از اول بساز. پول به سمت من به راحتی و از منابع مختلف میاد. تیک تاک یه تیک سبز کنار هدفات، دنبالش کن.